بسم الله الرحمن الرحیم. خان علی خنامانی شاعر بخش لاله‌زار. از خنامان اومدم لاله‌زار سرباز یار. یک بیت شعر بگویم برای سیرجون یادگار. خدا قسمت کنه در شهر سیرجان، چه بلبل خدمت گلهای سیرجان. بخونم شعر عاشق را فراوان، به مزه خاطر گلهای سیرجان. اگر که شعر عاشق خونده میشد، تمام درد عاشق گفته میشد. اگر که شعر بنده خونده میشد، دل پیر جوان آماده میشد. اگر دلهای ما آماده میشد، گل نرگس به چشمم دیده میشد. علی نام دارم اهل خنامان، بگیرم دختر زیبای سیرجان. بگیرم دختری باش گل بچینم، دمی خسته شدم سایش نشینم. چنین سایه نصیب من نمیشه، من یقین دانم خدا راضی نمیشه. گو همون عشق منم عشق تو میشه، خدا از ما جدا هرگز نمیشه. بیا سیرجان که تا